بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستای عزیزم، حال احوالتون چطوره؟ خیلی خوش برگشتید به کانال یوتیوب رخسارات. من رخساره هستم و امروز با پیشبینی اتفاقات این هفته در خدمت شما عزیزان هستیم. می‌خوایم ببینیم که توی هفته پیش رو برای متولدین هر عنصر قراره چه اتفاقاتی بیفته. با دو دسته کارت تاروت و اوراکل احساسی میخوایم که مسائل کلی و همینطور مسائل احساسی رو و مسائلی که توی این هفته قراره برای شما عزیزان اتفاق بیفته رو مورد بررسی قرار بدیم. برای هر عنصر به صورت جداگانه فال امروز انجام میشه. متولدین عنصر آتش فروردین، مرداد، آذر ماه، متولدین عنصر خاک اردیبهشت، شهریور، دی ماه، متولدین عنصر باد یا هوا که میشه متولدین ماه‌های خرداد، مهر و بهمن و در نهایت هم که متولدین عنصر آب تیراوان و اسفند ماه. من تمام این عناصر و این ماه‌های تولد رو توی دیسکریپشن می‌نویسم که اگر شما عزیزان یادتون رفت بتونید از اونجا پیدا بکنید ماه تولد خودتون رو و زمان دقیق شروع انرژی خوانی هر عنصر رو هم اونجا میذارم که با کلیک کردن مستقیما برسید به انرژی خوانی مربوط به خودتون. خیلی وقتتون رو نگیرم، بریم که از عنصر آتش شروع بکنیم. دوستان متولدین عنصر آتش فروردین، مرداد و آذر ماهی‌های عزیز لطفاً نیت بکنید ببینیم که برای شما عزیزان توی این هفته قرار چه اتفاقاتی بیفته. روی این کارت‌ها به صورت کلی قراره که برای شما نیت بکنید. کارتی که خودش افتاد و کارت هایی که ما بقیه رو خودمون میکشیم و 3 کارت نهایی هم. خب و ما بریم سراغ مسائل احساسی، ببینیم برای شما عزیزان روی مسائل احساسیتون قراره که چه اتفاقاتی توی این هفته رخ بده. متولدین عنصر آتش فروردین، مرداد و آذر ماهی‌های عزیز، کارت دوم و کارت سوم. چیزی که دارم میبینم اولین موضوع رو شدن دست یک دوست همجنس برای شما عزیزان هستش. ممکنه که متوجه این بشید که یکی از دوستانتون خیلی با شما صادق نیست یا داره یک سری از مسائل رو از شما پنهان میکنه. این موضوع مقدار ممکنه باعث ناراحتیتون بشه و برای تعدادی از شما بچه بهتره که توصیه‌ای که میتونم توی این هفته برای شما داشته باشم این هست که بهتره دوستانتون رو با شریک عاطفیتون آشنا نکنید و یک فاصله رو بین این دوتا بذارید. تعدادی از شما ممکنه دوستانی که همجنستون هستن حالا به خاطر حسادت هایی که دارن بخوان یه سری حرکت ها بزنن که برای روابط عاطفی شما خیلی خوشایند نباشه و باعث ناراحتی شما توی مسیر احساسیتون بشه. بنابراین حواستون به رابطه احساسیتون بیشتر باشه و دوستانتون و شریک احساسیتون رو خیلی نیازی نیست که بخواید با همدیگه آشنا بکنید. بیرون جایی میرید بهتره که اونها در واقع دوستانتون رو با شریک عاطفیتون وقتی که میرید بیرون با هم توی یک جمع قرار ندیدیم. مورد دیگه که دارم برای شما میبینم بچه‌ها، ممکنه یه تعدادتون تو این هفته متوجه یک حالتی از پنهانکاری از جانب شخص عاطفی خودتون بشید که این موضوع مقداری ذهنتون رو درگیر میکنه و باعث ناراحتیتون میشه. اما چیزی که اینجا به وضوح افتاده، رقیبی وجود نداره و اون چیزی که شخص عاطفی شما داره ازتون پنهان میکنه دلیلش رفتارهای خود شماست، دلیلش گیر دادنها و بدبینی‌های خود شما هستش که باعث میشه شخص عاطفیتون یه جاهایی حس ترس داشته باشه و نتونه با شما رو راست باشه. بنابراین سعی بکنید از گیر دادن هاتون کم بکنید تا رابطه عاطفیتون هم صادقانه تر پیش بره. و برای تعدادی از شما عزیزان دارم شرکت در یک جشن و مهمانی رو میبینم که بیشتر دوستان همجنستون تو این جمع و مهمانی حضور دارن. ممکنه این سری پچ هایی بشه تو این جمع و مهمانی که خیلی براتون خوشایند نباشه. سعی بکنید اگر توی یک چنین جشنی شرکت کردید، توی یک همچین دوره همی شرکت کردید، خیلی به حرفایی که حالا بقیه پشتتون میزنن یا پچ هایی که میشه بی تفاوت باشه خیلی واکنشی نشون ندید، چون ممکنه یه مقدار خودتون اذیت بشید. اما خب اگر قبل از رفتن به این دوره همی میدونید که این جمع یک جمع سمی هستش، بهتر از همون اول تصمیم به نرفتن بگیرید. برای تعدادی از شما من دارم یک ناراحتی به خاطر مسائل مالی میبینم. ممکنه یه تعدادی از شما که حالا دارید بیرون کار میکنید توسط یکی از همکارانتون یه سری حالا یه جوری مثلا همکارانتون بخوان زیر پاتون خالی بکنن یا براتون نقشه‌ای بکشن که این موضوع خیلی ممکنه برای شما دردناک باشه. حتی ممکنه پیش رئیستون راپورتتون رو بدن و باعث بشن که رئیستون بهتون سخت بگیره. این موضوع رو حتما دقت داشته باشید، با همکارانتون خیلی صمیمی نشید و یک حد و مرزی رو براشون بذارید. و
یه مورد دیگه که بچه افتاده، سعی بکنید که توی این هفته به کسی پول قرض ندید، چون ممکنه توی پس گرفتن اون پول مقدار به مشکل مواجه بشید. دوستان عزیزی که به دنبال یک ترفیع یا به دنبال یک مبلغ پولی هستن، به دنبال حالا یک وامی، قرعه کشی، نمیدونم یه مبلغ پولی که قراره از کسی به شما برسه، به خصوص اگر شما کسی هستید که کارفرماتون یک آقا هست و قراره که حالا مثلا یه حقوق معوقه، یه چیزی به دست شما برسه، این پول توی این هفته به دست شما خواهد رسید. یه تعدادی از شما به خاطر حالا اون صلاحیتی که از خودتون توی کار نشون دادید توی این هفته ممکنه مورد تشویق و حتی ارتقا قرار بگیرید. ارتقای شغلی براتون دارم میبینم. و بچه یه تعدادی از شما من دارم میبینم که انگار یه استعداد خاصی دارید، انگار که برای استعدادتون هم خیلی ارزش قائلن. حالا یه جایی مثلا رفتید صحبت کردید برای کارتون و اون افرادی که قرار هست شما رو استخدام بکنن متوجه اون ارزش و استعداد شما هستن، میدونن که چقدر شخصیت با استعدادی دارید. ممکنه تو این هفته از شما دعوت بکنن که به محل کاری که قرار اونجا مشغول بشید دعوتتون بکنن اونجا و بهتون بگن مثلا وسایلی که نیاز دارید رو به ما بگید، نمیدونم اگر اصلاحاتی محل کارتون یا اتاق کارتون نیاز داره به ما بگید. انگار از شما دعوت میکنن که یه سری دستورات رو برای اینکه اونجا شروع به کار بکنید رو بهشون بدید و این خب بیشتر به خاطر اون لیاقت و شایستگی و استعدادی هستش که شما دارید. انگار اون افراد متوجه این هستن و میخوان که شرایطی رو برای شما مهیا بکنن که شما بیشترین بازدهی رو داشته باشید و خیلی هم از شما حرف شنوی دارن. بنابراین هر چیزی که لازم دارید برای اینکه کارتون رو بهتر انجام بدید بهتره که بهشون بگید. اگر شما کسی هستید که برای یک مسئله کاری اقدامی کردید و دوست دارید حالا منتظرید که مثلا تماس چیزی گرفته بشه و شما یه جایی مشغول به کار بشید، توی این هفته این تماس براتون گرفته میشه و مشغول به کار شدن رو من برای شما دوستان میبینم. تعدادی از شما توی مسیر احساسیتون ممکنه حالتی از ناراحتی و انتظار رو داشته باشید. بعد حواستون باشه شما عزیزانی که منتظر هستید، منتظر خبر هستید از جانب شخص عاطفیتون، باید بدونید که شخص عاطفی شما ظاهرا یه مقداری ناراحت، یه چیز رو به دل گرفته ولی ممکنه سکوت کرده باشه و حرفی رو نزنه. برای اینکه بتونید این سکوت رو در واقع بشکنید و این رابطه رو دوباره درست بکنید بهتره با شخص عاطفی خودتون صحبت بکنید. برای یه تعدادی از شما تو این هفته ممکنه که حالتی از دور شدن از شریک عاطفیتون وجود داشته باشه که به خاطر سفری که برای خودتون پیش میاد. یعنی شما ممکنه که عازم سفر بشید تو این هفته و مجبور بشید که از شخص عاطفیتون یه تایمی رو دور باشید. برای دوستان عزیزی که نیت روی برگشت دارید، من برای شما برگشت شخص عاطفی رو میبینم تو این هفته، ولی انگار که یه سری کدورت‌های وجود داره که باید در موردش صحبت بشه. نذارید اون چیزی که باعث ناراحتیتون شده توی دلتون بمونه. اگر شخص عاطفیتون به سمتتون برگشت صحبت بکنید و اون چیزی که باعث ناراحتی و دوری و سکوتتون، باعث سردیتون توی این تایم شده بهتره با هم در میون بذارید و اون مشکلات رو حل بکنید. نباید مشکلات رو حل نشده بذارید. اگر که شما مجرد هستید، سینگل هستید، من دارم میبینم که تو این هفته ممکنه پیشنهادی رو از کسی دریافت بکنید. این پیشنهاد مثل این که مثلا شما در راه یک سفر باشید، یکی رو مثلا میونه راه ببینید کسی بهتون پیشنهاد بده، شماره‌ای بهتون بده، یا مثلا بخواید که بیرون برید، بازاری برید، نمیدونم تو یک فضای باز ممکنه که کسی به شما پیشنهاد آشنایی و پیشنهاد ارتباط عاطفی بده. شماره‌ای ممکنه بینتون رد و بدل بشه، آیدی چیزی بینتون رد و بدل بشه که چیزی که برای شما افتاده این هستش که باید یه مقداری حواستون باشه در مورد این شخصی که توی این هفته توی یک چنین مکانی ممکنه باهاش آشنا بشید. ممکنه که این شخص خیلی آدمی نباشه که بخواد رو راست باهاتون برخورد بکنه. ممکنه کسی باشه که خیلی نیتی روی ازدواج نداشته باشه، دنبال یک رابطه سطحی و موقت باشه و حتی ممکنه دنبال این باشه که بخواد از شما سوء استفاده عاطفی بکنه. بنابراین یه مقدار حواستون توی شما دوستان عزیز که سینگل هستید حواستون حتما باشه که توی این هفته از چه کسی پیشنهادی رو دریافت میکنید و بدونید که در واقع اگر توی رابطه جدیدی قرار گرفتید خیلی سریع اون رابطه رو پیش نبرید و خیلی سریع وارد مسائل احساسی و جنسی و اینا نشید. باید طرفتون رو کامل بشناسید و بعد روی مسائل مهمتر مانور بدید. دوستان عزیزی که متأهل هستید، من دارم میبینم در راستای شرایط مالی
مالی ممکنه توی این هفته مقداری بحث بین شما و همسرتون وجود داشته باشه. ممکنه مثلا بخواید یه وسیله چیزی رو بگیرید برای خونتون که حالا بین شما و همسرتون اختلاف نظری چیزی وجود داشته باشه. سعی کنید اختلاف نظرها رو دوتایی و توی خلوتتون دو نفره حل بکنید. نذارید که محیط خونه، به خصوص اگر فرزند دارید، نذارید فرزندتون توی این در واقع اختلاف نظر شما شریک باشه، چون ممکنه یه ذره حالا با هم دیگه بحثتون بشه سر خرید یک وسیله، سر پولش، و این مقدار ممکنه ذهن فرزند شما رو به هم بریزه. این بود چیزی که برای متولدین عنصر آتش در این هفته پیش رو خواهد بود. متولدین عنصر خاک، اردیبهشت، شهریور و دی‌ماهی‌های عزیز، لطفاً نیت بکنید ببینیم که تو این هفته برای شما چه چیزی قرار هستش که پیش بیاد. لطفاً نیت بکنید ببینیم که اول روی کارت‌های تاروت به صورت کلی می‌خوایم بررسی کنیم اتفاقاتی که در این هفته برای شما عزیزان قرار هست که پیش بیاد. متولدین عنصر خاک، اردیبهشت، شهریور و دی‌ماهی‌های عزیز. و اما روی مسائل احساسیتون، متولدین عنصر خاک در راستای شرایط احساسی در این هفته قراره چه مسائلی رو پیش رو داشته باشید. و کارت آخر، متولدین عنصر خاک، اردیبهشت، شهریور و دی‌ماهی‌های عزیز. اولین موضوعی که دارم توی این هفته برای شما میبینم یک مقدار سردرگمی روی اهداف و برنامه‌های آینده‌تونه که بهترین کار اینه که اونها رو بنویسید و اولویت بندی بکنید. یه تعدادی از شما روی مسیر احساسیتون ممکنه توی این هفته توی بلا تکلیفی قرار بگیرید. انگار شما دنبال یک مسیر احساسی آینده دار هستید و رابطتون با شخص مقابل تا به الان به سمت و سوی دوستی پیشرفته یا رابطتون کلا بر مبنای دوستی شکل گرفته. اگر نیت روی ازدواج دارید بهتره با شخص عاطفیتون صحبت بکنید، گرچه یه سری مخالفت‌های ممکنه از جانب خانواده طرف مقابل وجود داشته باشه، ولی خود شخص مقابل هم ظاهراً به ازدواج با شما فکر میکنه. اما حالا به خاطر اینکه یه مقداری در مورد آینده، کار و چیزهایی که حالا خودش برنامه‌ریزی کرده بهشون برسه، یه مقداری انگار گیج هستشون، هم درباره ازدواج با شما صحبت نمیکنه. اما اگر شما کسی هستید که به هر حال موقعیت‌های ازدواجی دیگه‌ای دارید و در کنارش به شخص عاطفیتون هم دلبسته هستید و یه مقدار دو دل هستید، نمیدونید کدوم رو انتخاب بکنید، بهتره با شخص عاطفیتون درباره این مسئله ازدواج حتما صحبت بکنید. اگر قهر کردید با شخص عاطفیتون، توی کات و کدورت هستید، من برگشت شخص عاطفی رو دارم میبینم و دوباره قدرت این رابطه به دست خود شما میفته. و یه تعدادیتون انگار یه سری نگرانی ها دارید. بهتره درباره نگرانی هاتون با شخص عاطفیتون صحبت بکنید. یه تعدادی از شما انگار به خاطر موقعیت مالی که شخص عاطفیتون داره یه مقدار دودل هستید برای پذیرش مجدد و در کنار ایشون قرار گرفتن. بهتره که حالا یه جوری تکلیفتون رو با خودتون مشخص بکنید. اگر مسائل مالی اونقدر برای شما مهمه که میدونید اگر توی این رابطه با وجود علاقه‌ای که به طرف مقابل دارید بمونید، ممکنه حالا به خاطر کمبودهای مالی که این شخص داره، به خاطر حالا رزق کمی که این آدم داره، اگه میدونید مدام مجبورید بهش سرکوف بزنید و ایشون رو مورد آزار و اذیت قرار بدید، چه از نظر کلامی چه از نظر روحی و ذهنی، بهتره نه خودتون رو اذیت بکنید و نه ایشون رو، و یک راه دیگه بر رابطتون پیدا بکنید و اگر میتونید بسازید، اگر نمیتونید که به هر حال راه قطعی تری رو پیدا بکنید. ولی در هر حال سری نگرانی هایی رو من دارم برای شما میبینم. دوستان عزیزی که مستقل هستید، خودتون دارید روی در واقع برای خودتون کار میکنید و روی پای خودتون هستید، یه جوری خودتون آقای خودتونید و هیچ کارفرمایی ندارید. ممکنه توی این هفته از نظر مالی ببینید فروش دارید، شرایط مالیتون به خوبی پیش میره، اما انگار اون جوری که خودتون برنامه‌ریزی کردید نیست شرایط و این یه مقداری ممکنه ناراحت و نگرانتون بکنه. بنابراین خیلی کمالگران نباشید توی این هفته. اگر که درآمدتون اونطوری که برنامه‌ریزی کرده بودید پیش نرفت، نگران نباشید، چون بعدش برای شما توی هفته‌های آتی من دارم شرایط بهتر رو میبینم. یه تعدادی از شما که رابطه عاطفیتون از همون اول بر مبنای شرایط جنسی و منفعت شکل گرفته، توی این هفته ممکن رابطتون کات بشه. یه جوری که انگار شما طرف مقابل رو دوست داری یا میدونی که عاشقش هستی، ولی اون به خاطر مسائل جنسی سمت شما اومده، به خاطر مثلا پول سمتتون اومده. شما میدونید که حست به اون صادقانه است، ولی از طرفی هم میدونی که اون به خاطر منفعتی که شما براش داری با شما توی رابطه قرار گرفته. توی این هفته ممکن ارتباط عاطفیتون کات بشه که خب این کات شدن باعث میشه یه جورایی
خیالتون راحت بشه، با خودتون میگید که من از یک دوست داشتن یک طرفه، از یک عشق یک طرفه کشیدم کنار، چون عزت نفسم به هر حال تو این رابطه حفظ نمیشد و دارم خروج از این ارتباط و حالتی از راحتی رو دارم براتون میبینم. برای یه تعدادی از شما دوستان عزیزی که متأهل هستید و فرزندی دارید، اما همسرتون از شما قهر کرده و یه جورایی حالا شما رو ترک کرده، من دارم برگشت و آشتی رو میبینم. انگار که همسرتون بخواد با حالتی از پشیمونی، پریشونی بخواد به سمت شما برگرده، آشتی بینتون شکل میگیره و دوباره ارتباطتون اوکی میشه. برگشتن و رفتن سر خونه و زندگیتون براتون افتاده. اگر شما نیت روی ازدواج دارید، من دارم میبینم که با شخص عاطفیتون صحبت‌های درباره ازدواج میکنید و با وجود اینکه شخص عاطفی شما یه سری نگرانی‌های مالی رو داره، ولی انگار که قصدش واقعا ازدواج هستش و این موضوع رو با شما تو این هفته ممکنه که بیان بکنه. اگر شما شرایط صبوری کردن رو دارید، این که میتونید در کنارش صبوری کنید، کار کنید و حالا مسائل نگرانی‌های مالی رو پشت سر بذارید، که خب چه عالی، میتونید منتظر باشید و شرایط که بهتر شد برید سر خونه زندگیتون. اگر هم که نه، به هر حال تصمیم دست خودتون است. برای تعدادی از شما تو این هفته خواستگاری رفتن یا خواستگار اومدن رو دارم میبینم. صحبتی که مبنی بر ازدواج هستش و یه خواستگاری که میتونه خیلی برای شما خوب و در واقع خوشایند باشه. البته از جانب خانواده دختر یه سری موانعی وجود داره، یه سری مخالفت‌هایی وجود داره که ممکنه آقای دوماد رو یه مقداری بگرخونه. حالا اگر خودتون آقا هستید که ممکنه خانواده دختر خانم یه مقدار باعث ترس شما بشن، حالا شرط و شروطی چیزی جلو پاتون بذارن، یا اگر که شما خانم هستید ممکنه که خانواده‌تون یه سری صحبت‌هایی بکنن که با وجود اینکه شما طرف مقابل رو دوست دارید، ولی خب به ترسی ته دلتون خواهد بود. اما چیزی که هست، این موانع کاملا موقته و انگار که خانواده دختر میخوان که یه زهر چشمی از این آقای دوماد بگیرن که بعدها آقای دوماد هوا برش نداره. عذر میخوام، به همچین چیزی هستش که افتاده بچه روی کارت ها. و برای تعدادی از شما دارم یک بحث و درگیری و تنش رو میبینم با اعضای خانواده. سعی کنید بچه از این تنش مقداری دوری بکنید، چون انگار که بیشتر از نظر ذهنی به خودتون فشار وارد بشه و باعث ناراحتیتون ممکنه این تنشه بشه. انگار که خانواده‌تون بخوان برن رو مختون، حالا سری محدودیت‌ها، یه سری حرف‌های ممکنه بهتون بزنن که شما احساس بکنید درکتون نمی‌کنن. سعی کنید از این تنش دوری بکنید، یا حداقل خیلی دهن به دهنشون نذارید، چون ممکنه خیلی ذهنتون به هم بریزه. و برای تعدادی از شما که رابطتون توی این هفته یا به هر حال توی گذشته نزدیک رابطتون کات شده، دارم میبینم توی این هفته انگار یه مقداری تسلط بیشتری روی روح و روان خودتون پیدا میکنید، یه مقدار آرامش بیشتری رو ممکنه که شما پیدا بکنید و به خودتون مسلط‌تر بشید. چیزی که روی کارت اوراکل افتاده برای تعدادی از شما عزیزان، اگر شخص عاطفیتون باعث شده که قلب شما بشکنه، شما رو ناراحتتون کرده، برای دستبوسی و برای آشتی پا پیش میذاره و حتی اگر که شما نپذیریدش، ممکنه که ایشون بخواد افرادی رو یه جورایی واسطه بکنه که شما راضی بکنن که دوباره بین ارتباط برگردید. دوستانم که توی رابطه هستید، رابطتون این هفته خیلی عالی پیش خواهد رفت و مشکلی توی مسیر ارتباطتون نیست. حتی ممکنه رابطتون توی این هفته خیلی عاشقانه تر باشه و در واقع مسیر معاشقه رو من دارم برای شما میبینم. اما برای تعدادی از شما متولدین عنصر خاک میبینم که انگار شما با کسی توی ارتباط عاطفی یا قرار گرفتید یا قرار بگیرید که یه مقدار تفاوت‌هایی بین شما هست، یا مذهبتون فرق میکنه یا ملیتتون فرق میکنه، یه چیزی بین شما هست که یه مقداری باعث شده تفاوت خیلی فاحشی بینتون وجود داشته باشه که این مقدار ذهن شما رو درگیر کرده. چیزی که روی فال افتاده این هستش که اگر شما میدونید این آدمی که عاشقش شدید آدم درستیه، بهتر از اون تفاوت‌ها چشم بردارید و اون چیزی که بین شما خیلی در واقع باعث شده که باعث ترستون بشه، حالا مذهبتونه، نمیدونم ملیتتونه یا هر چیزی، بهتره نادیده بگیرید. چون میبینم که خیلی از شما با اون شخصی که حالا در مسیر زندگیتون قراری گرفته خیلی از نظر احساسی به همدیگه نزدیک هستید. پس بهتره به مسائلی که میشه درکشون کرد و میشه که باشون کنار اومد خیلی بهتر دامن نزنید. این از چیزهایی که برای متولدین عنصر خاک در اومده بود توی این هفته. متولدین عنصر باد که میشه متولدین خرداد، مهر و بهمن ماهی‌های عزیز، لطفا نیت بکنید ببینیم برای شما عزیزان توی این هفته قراره چه اتفاقاتی بیفته. شما متولدین عنصر باد چه اتفاقاتی رو پیش رو خواهید داشت؟ اول به صورت کلی فالهای تاروت رو برای شما میچینیم و تفسیرش رو براتون خواهیم داشت.
من چیدمان رو انجام بدم و بریم سراغ مسائل احساسیتون. برای متولدین عنصر باد یا هوا، متولدین ماه‌های خرداد، مهر و بهمن، توی این هفته چه چیزی از نظر احساسی برای شما پیش خواهد اومد؟ کارت دوم خودش افتاد و کارت سوم. اولین چیزی که برای شما میبینم ممکنه تو این هفته سر یک دوراهی قرار بگیرید و مجبور باشید که یک موضوع یا یک مسئله یا حتی یک شخص رو بخواید انتخاب بکنید. این دوراهی یه ذره براتون اذیت کننده است ولی شما در نهایت تصمیم درست رو خواهی گرفت. برای یه تعدادی از شما مسیر ازدواج باز میشه یا صحبت‌هایی در راستای شرایط ازدواج براتون میشه که این میتونه خیلی براتون خوشایند باشه. حالتی از عروس شدن یا عروس آوردن رو براتون دارم میبینم. بچه‌ها یه تعدادی از شما ممکنه که توی محل کارتون اون کسی که موافق شما هستش جوری رفتار بکنه که شما خیلی خوشتون نیاد، انگار این آدم یه جوری مغرورانه تا الان با شما برخورد میکرده یا مثلا زحمت‌های شما رو نادیده میگرفته و تلاش‌های شما رو خیلی ارج و قرب نمیداده. دارم میبینم توی این هفته شرایط طوری پیش میره که دیگه این آدم یه جوری انگار پیشتون لنگ میندازه، اون غروری که داشته رو بخواد زیر پا بذاره و در نهایت یه حرفی به شما بزنه که شما بفهمید که واقعا این آدم تلاش‌های من رو میبینه. ممکنه موافق شما آدمی باشه که بارها شما رو همیشه اعتماد به نفستون رو از بین میبره یا یه جوری باهاتون رفتار میکنه که شما انگار خیلی استعدادی نداری، ولی توی این هفته در اوج ناامیدی انگار بخواید یه پروژه‌ای تحویلش بدید یا مثلا کارتون رو جوری انجام بدید که این آدم لب به تحسین باز بکنه. و یه تعدادی از شما بچه اگر متأهل هستید ممکنه که توی این هفته بخواید یه کاری رو پنهانی انجام بدید دور از چشم همسرتون. این موضوع براتون خیلی خوب نیست. ممکنه که همسرتون متوجه بشه و یه مقداری تنش و ناراحتی براتون به وجود بیاد. لطفاً روی این موضوع حتما حواستون رو جمع بکنید. بچه‌ها برای یه تعدادی از شما دارم میبینم که انگار روی مسائل احساسی و به خصوص مسائل ازدواجیتون حالتی از ناامیدی براتون وجود داره. فکر میکنید حالا اون شخصی که مد نظرتون هست پیدا نمیشه یا اون خواستگاری که براتون صورت در واقع مد نظرتونه مثلا براتون به نتیجه نمیرسه یا مسائل این مدلی. ولی من چیزی که اینجا دارم میبینم آقایون و خانم‌های متولد عنصر باد یا هوایی که روی این فال نیت کردید دارم براتون میبینم که مسیر ازدواج برای شما باز میشه، هموار میشه و شخصی که متولد عنصر آتش یا آب یا بیشتر میتونه حتی متولد بهار یا تابستون باشه دارم میبینم که در مسیر ازدواج با شما قرار میگیره و شرایط ازدواجتون با این شخص مهیا میشه و هیچ جای نگرانی و ناراحتی هم وجود نداره. بچه‌ها بهتره که کارهاتون رو پنهانی پیش ببرید و خیلی دربارش با کسی صحبت نکنید. یه تعدادی از شما ممکنه که یه جورایی توی این هفته قرار ملاقات با شخصی که دوستش دارید رو بذارید، انگار منتظرید که یه کسی رو سورپرایز بکنید یا به هر حال دنبال قرار ملاقات هستید، ولی توی این هفته انگار شرایطی براتون پیش میاد که مجبور به کنسل کردن این دیدار میشید. یه ذره توی ذوقتون میخوره ولی 5 وعده دیگه من دارم میبینم که این دیدار برای شما اتفاق میفته و این کنسل شدنش هم یه حکمتی درش هست. یعنی فکر نکنید که حالا مثلا به ضرر شما هست، نه، این کنسل شدن قرار ملاقاتتون بعدها برای شما به نفعتون تموم خواهد شد. بچه بهتره که برای متولدین عنصر باد یا هوا بهتره خیلی دست نکنید. اگر که شما روی برنامه مسئله‌ای برنامه ریزی کردید برای آینده و اهدافتون خیلی دارید دست میکنید، به خصوص بین 2 تا کاری تعدادیتون گیر کردید یا حتی میخواید هر 2 تا کار رو انجام بدید، هر 2 تا موضوعی که شما بینشون گیر کردید، حالا هدف آرزوی برنامه است یا هر چیزی که هست، کمالگرایی رو بذارید کنار، بهتر اقدام بکنید چون هر 2 تای اینا برای شما نتیجه بخشه. یه تعدادی از شما منتظرید که یه شرایط خیلی خاصی مهیا بشه تا بعد شروع کنید، بعد استارت بزنید، ولی من دارم میبینم که موفقیت شما توی استارت زدن از همین الانه. اگر الان استارت بزنید شما موفق میشید. هر چقدر که بخواید طولش بدید ممکنه رقبای بیشتری وارد مسیر کاری و اهدافتون بشن و یه جوری برگ برنده از دست شما در بره. بنابراین به خاطر کمالگرایی بیش از حد استارت رسیدن به اهدافتون رو خیلی به عقب نندازید و بهتره که زودتر شروع بکنید. در راستای شرایط احساسیتون من دارم حس حال خیلی خوب و گرمای ارتباط رو برای شما میبینم. اگر که کات کردید من دارم برگشت شخص مقابل رو میبینم، حالتی از عذرخواهی و شروع مجدد.
اگر که توی رابطه عاطفی هستید، ارتباط عاطفیتون خیلی بهتر و گرمتر توی این هفته پیش خواهد رفت و در واقع دیدارها و صحبت‌ها یا حتی ویدیو کال هایی که خیلی میتونه به گرما و عمیق‌تر شدن رابطه‌تون میتونه کمک بکنه. اگر که روی شخصی کراش دارید، توی این هفته این شخص به شما پیشنهاد میده و اگر که کلا سینگل هستید، شخص خاصی مد نظرتون نیست، توی این هفته دارم میبینم شخصی به شما پیشنهاد میده و یک شروع ارتباطی خیلی خوب رو شما خواهید داشت. این بود از چیزی که برای متولدین عنصر هوا در اومده. امیدوارم که براتون خیر باشه. و اما متولدین عنصر آب، تیر، آبان و اسفند ماهی های عزیز، لطفا نیت بکنید ببینیم تو این هفته برای شما قراره چه اتفاقاتی پیش بیاد. متولدین عنصر آب، تیر، آبان و اسفند ماهی های عزیز، ببینیم برای شما چه مسائلی در پیش رو هست. کارت های تاروت رو به نیت مسائل کلی، حالا هر چیزی که در راستای شرایط کاری، مالی، احساسی، هر چیزی که باشه براتون چیدمان میکنیم و کارت های اوراکل احساسی رو هم که صرفاً برای مسائل احساسیتون، متولدین تیر، آبان و اسفند ماه، ببینیم برای مسائل احساسی شما تو این هفته چه اتفاقاتی قراره که بیفته. کارت دوم و کارت سوم. چیزی که دارم برای شما میبینم شخص عاطفی هست که خیلی تا به الان مغرور بوده و در مقابل شما خیلی مغرورانه رفتار کرده، احساساتش رو خیلی بروز نداده. دارم میبینم که توی این هفته انگار بخواد که یه چشمه از اون احساساتش رو به شما نشون بده. یه مقداری ممکنه که ابراز علاقه بیشتر از جانب این شخص داشته باشید. اگر توی قهر و کدورت هستید که من دارم برگشت عاشقانه شخص مقابل رو به سمت شما میبینم، با وجود اینکه شما فکر میکنید این آدم اونقدر مغروره که ممکنه به این زودی برنگرده یا به اشتباهات خودش پی نبره و اعتراف نکنه، دارم میبینم توی این هفته این شخص هم برمیگرده و هم به اشتباهات خودش اعتراف میکنه. برای شما عزیزان، اگر کسی هستید که شغلتون طوریه که به خاطر پول، به خاطر در واقع منافع مالی و کاریتون مجبورید که هی توی سفر باشید، میبینم که توی این هفته یک سودی رو به دست میارید و یک موفقیتی عایدتون میشه که خیلی براتون خوشحال کننده است. صدقه دادن تو این هفته رو فراموش نکنید، چرا که باعث گشایش در مسیر کارتون میشه. برای شما عزیزانی که موافق دارید و منتظر دریافت پول، حقوق، وام یا حالا هر پولی از جانب موافق هستید، دارم میبینم این پول به دستتون میرسه. اگر شما کسی هستید که برای وام اقدام کردید، تو این هفته کارهاشو انجام میدید، کارهای قانونیش رو، و این وام بالاخره به دست شما میرسه. به خصوص اگر لنگ ضامن هستی، تو این هفته ضامن برای شما پیدا میشه و وامتون کاراش اوکی میشه و به زودی به دستتون میرسه. و اگر از شخص در واقع عاطفیتون انتظار دارید که برای شما هدیه‌ای بگیره یا مثلا کادوی چیزی بگیره، یه کاری بکنه که به هر حال دوست داشتن خودش رو در عمل به شما اثبات بکنه، تو این هفته این موضوع برای شما صورت میپذیره. و برای تعدادی از شما بچه‌ها من دارم مراجعه به پزشک میبینم. ممکنه که حالا به خصوص برای یه کار زیبایی، یه چیزی مثل دندون پزشکی و یه چکاپ ممکنه که در واقع به پزشک مراجعه کردن داشته باشید، ولی خب چیزی که خوبه، یعنی نتیجهش خوب و رضایتمنده. و برای تعدادی از شما بچه‌ها ممکنه که تو این هفته یه مقداری کارها و مسئولیتاتون سخت بشه. سعی کنید برنامه‌ریزی بکنید که از عهده‌شون بر بیایید. اگر شما کسی هستید که مجبورید در واقع کارهای سنگین بکنید، حالا چه خانم چه آقا فرقی نمیکنه، حواستون باشه خیلی وسیله‌های سنگین رو جابجا نکنید. به خصوص اگر شما کسی هستید که مثلا دیسک کمر دارید یا به هر حال کمرتون زود میگیره، خیلی وقت کار سنگین نکردید، حواستون باشه تو این هفته یه شوکی به بدنتون وارد نکنید، چون ممکنه یه مقدار گرفتگی کمر داشته باشید. بچه‌ها ممکنه یه تعدادی از شما تو این هفته بخواید که یه جوری شاهد قرار بگیرید، یعنی 2 نفر بخواین که شما رو شاهد بگیرن و رو در رو بکنن خودشون رو. مثلا طرف بخواد که با یکی دیگه رو در رو بشه درباره یک مسئله، بخوان که شما بینشون قضاوت بکنید و شما رو شاهد یک مسئله قرار بدن. حواستون باشه بچه این 2 نفری که یه همچین کاری رو ممکن انجام بدن، اصلا تکلیفشون با خودشون معلوم نیست، اینا اصلا نمیدونن سر چی دارن با هم دیگه دعوا میکنن
اگر شما را قرار در واقع شاهد بگیرن و شما قرار بینشون قضاوتی بکنید، سعی کنید که خیلی منطقی پیش برید. این که مثلا شما بگید که من فلانی رو میشناسم یا مثلا فلانی آدم بهتری با فلانی فامیلم طرفشون میگیرم، نه، باید یه جورایی خیلی منصفانه اقدام بکنید، چون این دو نفر هر دوشون انگار که یه جورایی مقصر هستن و شما نمیتونید که حالا از روی حستون یا از روی اون نسبت فامیلی که با یک کدومشون دارید نمیتونید طرفشون رو بگیرید. حواستون باشه که یه مقداری منصفانه عمل بکنید و که بعدها خودتون دچار عذاب وجدان نشید. و برای تعدادیتون بچه، اگر شما کسی هستید که توی خانواده سنتی دارید زندگی میکنید، طوری که انگار پدر شما یا مثلا پدر بزرگی، برادری، کسی برای زندگی شما تصمیم میگیره یا مثلا یه سری کارهایی رو برای شما مشخص میکنه، ممکنه توی این هفته این شخصی که بزرگتر هستش و در جایگاه پدر بزرگ یا حتی برادر یا عمو یا دایی، یک مرد بزرگتر هستش، ممکنه که توی این هفته یه سری وظایف و مسئولیت‌هایی رو برای شما مشخص بکنه که این مقدار ممکنه این مسئولیت ها براتون سنگین باشه، ولی در هر حال من دارم میبینم که شما از پسشون برمیایید. اما اگر واقعا احساس میکنید یه جاهایی داره در حقتون اجحاف میشه، بهتره که حالا کمک بگیرید یا یه جوری به زبون بیایید، طوری نباشه که حالا به خاطر اینکه مثلا بزرگترتون ناراحت میشه هیچی نگید. اگر واقعا احساس میکنید یه جایی نیاز به این دارید که یه نفر دیگه کمکتون کنه، یکی دیگه تو کارها همکاری بکنه با شما، بهتره که این موضوع رو حتما به زبون بیارید. و اما شما دوستان عزیزی که توی خانواده یه در واقع کسی رو دارید که همجنس خودتونه، اگر دخترید ممکنه خواهری داشته باشید و اگر آقا هستید ممکنه برادری داشته باشید، حواستون باشه که خیلی جلوی پدر و مادرتون تو این هفته جنگ و دعوا و کلکل نداشته باشید، چون اون کسی که حالا به عنوان بزرگتر در کنار شما هست، پدرتونه یا مادرتونه، ممکنه طرف یکیتون رو بگیره که اون یکی بخواد ناراحت بشه. اگه خواستید دعوا بکنید، همون تو تنهایی خودتون دعوا بکنید، خیلی بهتره. دعواتون رو نبرید پیش پدر مادرتون، نخواهید که اونا بین شما قضاوت بکنن، چون ممکنه طرف یکیتون رو بگیرن، اون یکیتون خیلی ناراحت بشید. توی مسائل احساسیتون، اول از همه اگر که شما توی رابطه کات شده هستید، من دارم برگشت شخصی از گذشته رو برای شما به وضوح میبینم، شخصی که از روی دلتنگی، از روی عشق و علاقه به سمت شما برمیگرده. توی رابطه احساسی و عاطفیتون بهتر هستش که به احساسات خودتون اهمیت بدید. بهتره که اگر جایی احساس میکنید که نیاز به استراحت، نیاز به تنهایی دارید، این تنهایی رو ایجاد بکنید، چون خیلی وقتها ممکنه که توی رابطتون دو نفر اونقدر به هم چسبیده باشید، اونقدر همدیگه رو کنترل کرده باشید که یه وقتایی رفتارهایی انجام بدید که بخواید از دست همدیگه ناراحت بشید. بنابراین یه مقدار فضا دادن به خودتون توی این رابطه خیلی نیاز هستش. بچه‌ها توی رابطتون خیلی به شایعات یا حرفایی که بقیه میزنن یا مثلا راهنماییایی که دوستانتون، خانواده هاتون بهتون میدن که رابطتون رو مثلا اینجوری پیش ببرید، با شخص مقابلت، با همسرت، نمیدونم با شخص عاطفیت اینجوری باید رفتار بکنید، سعی کنید که به این حرفا و شایعات و در واقع راهنماییایی که دیگران از دور بیرون از گود ایستادن و دارن به شما راهنمایی میدن خیلی گوش ندید. و اگر خواستید گوش بدید، راهنمایی هایی رو سعی کنید بیشتر توی رابطتون اعمال بکنید که عاقلانه و منطقیه، چون یه تعدادی از شما چون خودتون عاقل هستید، بالغید، میدونید که اگر بعضی از حرفاشون رو عملی بکنید ممکنه به ضرر رابطتون باشه. بنابراین حواستون باشه که کدوم حرفاشون رو گوش میدید. و این هم از مسائلی که برای شما عزیزان متولدین عنصر آب افتاده بود توی این هفته. امیدوارم که این فال رو دوست داشته باشید و براتون بهترین ها پیش بیاد. اگر این فال رو دوست داشتید، با لایک کردنتون میزان رضایتتون رو به من اعلام بکنید. حتما نظرتون رو برای من توی کامنت ها بنویسید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. این ویدیو رو شیر بکنید برای دوستانتون که اونها هم از اتفاقات هفته پیش رو با خبر بشن. مرسی که تا به این لحظه همراه من بودید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. تا یک فال و انرژی خانی دیگه، خدا نگهدار.